دوستان و دشمنانم را سپاس کاندر این دنیا کی درسم دادند. دوستانم نیکی های بیشمار، دشمنانم آه و عرصم دادند. دوستان و دشمنانم را سپاس، نیک و بد را من از آنان دیدم. از مرامی دوستانم راهی دیل، نیش را از مکری نادان دیدم. آه نیش را از مکری نادان دیدم. دوستان و دشمنانم را سپاس، عشق و نفرت را گرفتم از قضا. دوستان و دشمنانم را سپاس، زندگانی را رسیدم با سزا. زندگانی را رسیدم با سزا. برای جمله یارانم تشکر که گه غمگین کنندم گاه مسرور. تشکر کردم از یاری همدست که در شادی و غم در پهلویم هست. به دشمن خصلتان گویم تشکر که گویند ای بی من از نزدیک و دور. به شاگردانی نوره نیز احسن سبق آموختند از ما و از من. سبق آموختند از ما و از من. برای کرنمک ها نیست تشکر که غیبت میکنندم تا دمی گور. برای ناسپاسان آفرین باد که آسان نیست دادن او
عمر برباد. به قدری با ادب باید رسیدن، زی شهدی همتش باید چشیدن. زی گل گل رست از خار نیست خار، به گل گل گوی و از خاران پنه آر. نکویان را رسد نیکی زی هر کس، بدی در دامنی بد ماند و بس. برای جمله یارانم تشکر، که گه غمگین کنندم گاه مسرور. برای جمله یارانم تشکر، که گه غمگین کنندم گاه مسرور. مغرور مشو به دانش و منصب کار، مغرور مشو به دانش و منصب کار. صدها چو من و تو بی رود سوی مزار. به دوری دیده گردون هر آنچه کردی میبینی، به نامی آتشی افسون هر آنچه کردی میبینی. پایه ظلم و عداوت تا به کی ماند امان. آهی مظلوم را خدایا، آه تا به کی بخشی زمان. آبی روان با همه صافی اونا، داغی دلی مردمی عالم نشوست. گرچه با گفتن نیارم غصه ها را کم دیگر، بیادب را میشناسی با غروری بی ثمر. زبان و قلب و راحت را نکودار، زبان و قلب و راحت را نکودار، که دنیایت فرو ریزد گناهکار. بدان قدرش اگر قدرت بداند، بدان قدرش اگر قدرت بداند، چو باشد ناسپاس حیفی کلام کن.
باشد ناسپاس حیفی کلام کو. این فضای صلح و وحدت راحتی انسان بود، پیشرفتی کاری من از پاکی وجدان بود. ای بی خود بینگر که جا بر ای بی کسازی نظر، نقصی کس جوستن همانا خصلتی شیطان بود. آن که محتاج است ایدی پیشی پا اصلا مزن، دست یاری کن دراز که از فطرتی انسان بود. غیبتی کس کردنی من بر سرم آرد بلا، گفتنی جرمی کسی بهری همه آسان بود. دنیا را پیش بین ما کاری نیکو بری خود، هر خیرتمند ذکرداری نکو شادان بود. هر خیرتمند ذکرداری نکو شادان بود. همیشه شاکر و مسرور بودن، حیاتی مرد را سازد درخشان. به هر یک دل تپیدن شکری نعمت گوی، که ما را پیکری هستی بود پیمانه نیرو.
بود این زندگی میدانی سنجیش، بود این زندگی میدانی سنجیش. نظر بین ما با او از روی فهمیش. چو مردان را هنر باشد با آدمه، نبیند زندگانی داغی آدم. این کی از بیکاری ها باشد خدا بیزار بس، در تنابی خستگی راهی وفا در کار بس. مشکلاتی زندگی جز امتحان بیش نیست، هر که جاخل بود او را ز غم تشویش نیست. گر ببینی در حیات آزار آن هم بگذرد، درد و غم‌های که بینی در جهان هم بگذرد. آدمی را تندرستی زر بود، قلبی دنیا را سلامت گر بود. هر آن کاره که کردن خواسته ای باز، اول اندیشه کن آنگه آغاز. بچنی کورپگر پا را بیمانی، زی سردی های ایام در امانی در امانی. بهر مال و آبرویت ظلم بر انسان میا، رزق دیگر تو مخور و این سخن در یاد دار. هر چیزی باشد نصیبت می‌دهد پروردگار، پس قناعت کن به دادش ور نگردی خوارزار. چرا تو دل سیاهی نزد یاران، به دل رشک و بخیلی داری یکسان. دعایی بد کنی اما تمدان، نبارد با دعایی موش باران.
کمالی آدمی را زرجدا شد، برای دوستی راهی روا شد. رفاقت را نخواهی بری منصب، وگرنه مهر انسانی ادا شده. نه هر دارا دلی دارایی دارد، نه هر حاتم دلی دریایی دارد. نه هر جا کبوده می شود خیز، نه هر ادهم سری صحرایی دارد. با ظالم دوستی خود دشمنی هست، با دشمن دشمنی کردن نه اولاست. رسومی دوستداران را بیاموز، زیست دشمن تو را یک دوست بالاست. بی ترس از دوست آن دشمن نگردد، به بدخواهانی تو هم تن نگردد. فروش دوست را در گردش یک، خدایا مرد فعلش زن نگردد.